همه چیز کاملا نرمال بود و اوضاع مساعد ارزیابی می شد. انتظار بر این بود که پرواز شماره 305 نورت وست ایرلاینز پورتلند به سیاتل هم سفر راحت و بدون دردسر باشد. دیبی کوپر در ابتدا شبیه یک مسافر عادی بود، اما پس از مدت کوتاه معلوم شد که هیچ کدام از این فرضها درست نبودند. جالب است بدانید که کارآگاهان و ماموران پلیس تا همین حالا، یعنی پس از گذشت بیش از نیم قرن، نتوانستند معمای کوپر را حل کنند. این در حالی است که کارآگاهان مشخصات ظاهری و حتی نمونه دی ان ای او را دارند، ولی همچنان سوالات و ابهامات متعدد درباره این ماجرا وجود دارد. سوالهای نظیر این که دیبی کوپر کجاست، او واقعا چه کسی بود و اینکه آیا بعد از پریدن از هواپیما زنده ماند یا خیر. در 24 نوامبر 1971 مردی که خود را دن کوپر معرفی کرد بلیت رفت از پورتلند به سیاتل را تهیه کرد. او سوار پرواز شماره 305 نورت وست ایرلاینز شد و در صندلی 18C نشست. شایان ذکر است که این پرواز معمولاً 30 دقیقه به طول می انجامید و هیچ نشانه از متفاوت بودن این پرواز نبود. در ابتدا دن کوپر درست مانند سایر مسافران ظاهر عادی داشت. کرتی سیاه و پیراهن سفید او حاکی از آن بودند که احتمالاً عازم سفر کاری است و کیف چرمی او این فرض را قوت می بخشید. کوپر مانند اکثر مسافران آن دوران یک سیگار روشن کرد و نوشیدنی سفارش داد و زمانی که هواپیما از باند فرودگاه بلند می شد آن را آرام نوشید. کوپر از ویژگی ظاهری خاص برخوردار نبود و این مورد در پرونده او در FBI نیز لحاظ شده است. در پرونده مشخصات ظاهری کوپر ذکر شده است: مرد سفید پوست، 1.85 سانتی متر قد، بین 75 تا 80 کیلوگرم وزن، 40 تا 45 ساله، چشمهای قهوه‌ای، موهای مشکی و مدل موی معمولی شانه زده به سمت چپ. موارد ذکر شده تمام اطلاعات ظاهری بودند که ماموران اداره تحقیقات فدرال از دیبی کوپر در اختیار داشتند. کوپر پس از این که نوشیدنیش را تمام کرد به یکی از مهمانداران هواپیما به نام فلورانس شافنر اشاره کرد و سپس یک تکه کاغذ به او داد. شافنر که بارها به مهماندار مورد علاقه تاجران تبدیل شده بود فکر کرد این بار هم ماجرا همان است و کسی به او شماره تلفن داده است. بنابراین بدون اینکه چیزی بگوید کاغذ را در جیبش گذاشت، غافل از این که این بار داستان جور دیگر بود. کوپر مقدار به جلو خم شد و خیلی آرام نزدیک گوش او گفت: خانم، بهتر است که نگاه به آن کاغذ بیاندازی. من بمب دارم. مهماندار شافنر کاغذ را از جیبش بیرون آورد و در کمال تعجب دید روی کاغذ با حروف بزرگ و با ماژیک نوشته شده بود: من در کیفم بم دارم. میخواهم کنار من بنشینید. سپس شافنر در صندلی کنار کوپر نشست و از او خواست که بم را ببیند. کوپر نیز با آرامش و اطمینان خاصی که حاکی از خونسردی او بود کیف را باز کرد. شافنر اصلا نمیتوانست آنچه که میبیند را باور کند، چرا که داخل کیف واقعا یک بم بود. او با چشمان متعجب و وحشت زده تمام سیم پیچ ها و باتری و لوله های استوانه‌ای قرمز رنگ را میدید که ظاهر شبیه به دینامیت داشت. کوپر با همان آرامشی که داشت به مهماندار گفت: باید تا ساعت 5 $200,000 نقد آماده باشد. آن را در کوله پشتی بگذارید. همچنین 2 چتر نجات هم برای زمانی که فرود میاییم میخواهم. یک تانکر هم برای سوختگیری آماده کنید. بهتر است که کار احمقانه انجام ندهید، وگرنه من کار خودم را میکنم. کوپر تمام مدت آنقدر با آرامش کارش را انجام میداد که سایر مسافران به هیچ وجه متوجه خطر مسافر صندلی 18C نشده بودند. شایان ذکر است که آقای بیل میچل دانشجوی دانشگاه ایالتی اورگون در آن طرف راهرو جلوی کوپر نشسته بود. او به خاطر دارد که خلبان در بلنگو به نقص فنی موتور هواپیما اشاره کرده و اعلام کرده بود باید موقتا توقف کنند. خلبان از مسافران خواست که به جلوی هواپیما بروند و این در حالی است که میچل همچنان غافل از همه جا بر روی صندلی خودش نشسته بود. او که کاملا از همه چیز بیخبر بود بعداً در اعترافات خود عنوان کرد که توجه بیش از حد مهماندار به کوپر حسادت او را برانگیخته بود. همچنین میچل در مصاحبه در سال 2019 گفت: واقعا احساس کردم به شخصیتم توهین شد. خانم مهماندار به مرد موسن کت و شلواری که به صورت مرتب سیگار میکشید بیش از حد توجه میکرد و این در حالی بود که به دانشجوی سال دومی روبرویش اصلا نگاه هم نمیکرد. این توجه میچل بعدها به ماموران و کارآگاهان کمک کرد
زیرا پس از شروع تحقیقات FBI میچل و مهمانداران هواپیما بودند که در چهره‌نگاری قیافه مظنون کمک کننده بودند. در واقع موقعیت صندلی کوپر و شمایل بسیار عادی او باعث شده بود هیچ مسافر دیگری به او توجه نکند. 2 ساعت بعد از بلند شدن هواپیما گذشته بود و مسئولان هم روی زمین در تلاش بودند که آنچه دیبی کوپر می‌خواهد را فراهم کنند. هواپیما ساعت 5:39 در فرودگاه سیاتل فرود آمد. سپس کارکنان شرکت هواپیمایی 2 چتر نجات و میزان پول طلب شده را به کوپر تحویل دادند. گفتنی است که این پایگاه نیروهای هوایی مک‌کورد آن 2 چتر نجات را تهیه کرده بود، اما کوپر پس از تحویل گرفتن این چترهای نجات 2 چتر نجات دیگر نیز طلب کرد. شاید اولین چترها به دردش نمیخوردند، چرا که چترها از نوع نظامی بودند و پس از 60 متر سقوط باز می شدند، ولی چترهای بعدی از نوع ورزشی بودند که از یک باشگاه چتربازی در همان نزدیکی آورده شده بودند. اینها به فرد این امکان را میداد که قبل از باز شدن چتر نجات در ارتفاع چند هزار پایی سقوط آزاد کند. در همین حین بود که کوپر به مسئولان پرواز اجازه داد که 36 نفر از مسافران را از هواپیما خارج کنند. جالب است بدانید که کوپر 2 تن از خدمه پرواز از جمله فرانانس شافنر را هم آزاد کرد و سپس به خلبان دستور داد که باید به سمت مکزیکو سیتی برود. این در حالی بود که هواپیما برد 3500 کیلومتر پرواز را نداشت و در نتیجه کوپر با خلبان توافق کرد که هواپیما در فرودگاه رینوو در تگزاس برای سوختگیری توقف کند. کوپر پیش از بلند شدن هواپیما از باند فرودگاه یک درخواست خاص دیگر هم از خلبان کرد. هواپیما باید در ارتفاع کمتر از 10,000 پا یعنی 3 کیلومتر با فلپ 15 درجه‌ای و سرعت کمتر از 200 گره یعنی 370 کیلومتر بر ساعت پرواز کند. آنها همچنان توافق کردند که در عقب هواپیما باز بماند. هواپیما ساعت 7:40 از باند فرودگاه بلند شد و در عین حال چند جت جنگنده هم با فاصله مشخص بدون این که دیده شوند هواپیما را اسکوت می‌کردند. پس از سرد شدن هوای داخل هواپیما، کوپر به خدمه گفت که به داخل کابین خلبان بروند. بعدها 4 خدمه پرواز شماره 305 اعلام کردند که دمای داخل هواپیما به زیر صفر رسیده بود. ساعت 8 بود که چراغ چشمک زن کابین خلبان روشن شد که حاکی از پایین آمدن پله‌های عقب هواپیما بود. خدمه هواپیما تقریباً 15 دقیقه بعد متوجه حرکت ناگهانی رو به بالای از عقب هواپیما متوجه شدند. از طرف آنها تا 2 ساعت دور هم جمع شده بودند و از شدت سرما می لرزیدند تا اینکه هواپیما حدود ساعت 2:15 در فرودگاه رینوو فرود آمد. سپس ماموران پلیس و FBI بلافاصله هواپیما را محاصره کردند و وارد هواپیما شدند و تمام هواپیما را از نوک تا دم به دقت وارسی کردند، ولی جستجوها بیفایده بود و هیچ اثری از دیبی کوپر یا پولها باقی نمانده بود. ماموران مطمئن بودند که کوپر قادر نبود بدون جلب توجه در باند فرود از هواپیما خارج شود، ولی از کوپر هیچ خبر نبود، به طوری که انگار دود شده بود و به هوا رفته بود. مسئولان به شدت تعجب کرده بودند، به خصوص بابت این که هیچ یک از جنگنده های اسکورت کننده هواپیمای کوپر هنگام بیرون پریدن او از هواپیما مشاهده نکرده بودند، ولی FBI مطمئن بود که بالاخره می تواند کوپر را پیدا کند. در ادامه این ماجرای پیچیده، ماموران FBI پرونده موسوم به نور ژاک مخفف نورس سویست تشکیل دادند. رالف هیملباک از ماموران ارشد FBI به خاطر دارد که کارآگاهان این پرونده فهرست بلند بالای از مظنونان داشتند، ولی پس از گذشت 5 سال ماموران هیچ پیشرفت در پرونده نداشتند. این پرونده تقریباً به بنبست رسیده بود. شایان ذکر است که تا آن زمان بالغ بر 800 نفر مظنون بررسی شده بودند و از بین آنها تنها 12 مظنون ارزیابی شدنی تشخیص داده شدند. نکته تعجب آور این ماجرا این است که تا سال 2011 طول مدارک و شواهد این پرونده هواپیماربایی که در مخزن آنلاینی در دسترس بود به 12 متر رسیده بود، ولی معما هنوز حل نشده بود. در تمام این مدت ماجرای کوپر در دنیای هنر و میان عموم به خوبی مطرح شده بود. گفتنی است که در آثار زیاد نظیر ترانه‌ها، فیلم‌ها، کتاب‌ها و حتی شخصیت‌های از جمله شخصیت دیل کوپر در سریال تلویزیونی توین پیکس از این هواپیماربایی مرموز الهام گرفته شده بودند. از دیگر مظنونان اصلی پرونده می توانیم به شخصی به نام رابرت راکستراو اشاره کنیم. راکستراو چترباز سابق نیروهای ویژه ارتش امریکا بود که تقریباً 1 سال قبل از آن به دلیل حمل مواد منفجره و کلاهبرداری در ایران بازداشت شد
و سپس به امریکا دیپورت شد. او قطعا مهارت لازم برای بیرون پریدن از هواپیما را داشته است، اما FBI او را هم در سال 1979 از این اتهام تبرئه کردند. با این حال همچنان ایده به بیگناهی او شک دارند. اما سر و کله یکی از سرنخ‌های مهم پرونده کوپر در سال 1980 پیدا شد. در این سال یک پسر بچه 8 ساله در اردوی نزدیکی پورتلند مقداری از پولهای دیبی کوپر را در کنار رود کلمبیا پیدا کرد. مقدار دقیق پول پیدا شده $5880 بود. شماره سریال اسکناس ها مطابق با پولی بود که مسئولان پرواز 9 سال قبل به کوپر داده بودند. تا به این لحظه این تنها مدرک مهم است که از پرونده کوپر در خارج از هواپیما یافت شده است. ناگفته نماند که در دهه 1990 هم ادعاهای درباره پیدا شدن تکه‌های از یکی از چترهای نجات کوپر مطرح شد، ولی معلوم نیست این مدرک به صورت رسمی تایید شده باشد. جالب است بدانید که در سال 2001 شخصی به نام دن ویبر در آخرین لحظات زندگیش اعتراف کرد که دیبی کوپر مشهور خود او است، ولی ماموران با استفاده از نمونه DNA کوپر که از کورتی او استخراج کرده بودند ادعای این فرد را رد کردند. چند سال بعد هم شخصی دیگر به نام کنت کریستنسن به عنوان مظنون احتمالی هواپیماربایی مورد توجه قرار گرفت و در عین حال که او هم چترباز ماهر بود از مشخصات ظاهری کوپر برخوردار نبود. مدت بعد یکی از ماموران FBI به نام لری کار اعلام کرد که دیبی کوپر احتمالاً اصل چترباز ماهر نبوده است. او در مصاحبه در سال 2007 گفت در ابتدا فکر می کردیم او یک چترباز ماهر است، ولی بعد از چند سال متوجه شدیم که اصلاً این طور نبوده است. هیچ چترباز ماهر و با تجربه قادر نبود در شب تاریک و بارانی و در حالی که باد با سرعت 320 کیلومتر بر ساعت به صورتش میخورد با کفش کالج و کاپشن بارانی از هواپیما بیرون بپرد. چون این کار به شدت خطرناک بود. FBI در نهایت در سال 2016 شکست خود را قبول کرد و رسما اعلان کرد که از پیگیری این پرونده دست کشیده است. همچنین در بیانیه اداره تحقیقات فدرال آمده است به دنبال یکی از تحقیقات طولانی و گسترده تاریخ سازمان تصمیم گرفته شد اعتبارات تخصیص یافته به پرونده دیبی کوپر را به سایر پرونده های مهمتر اختصاص دهیم. البته باید اشاره کنیم که FBI همچنان از کسانی که بتوانند مدارک فیزیکی مانند پول یا تکه های چتر نجات او را به ماموران این سازمان تحویل دهند استقبال می کند. حال که این پرونده دیگر رسما در جریان نیست، بعید است که هیچ پیشرفت در آن حاصل شود. از این رو شاید هرگز واقعیت ماجرای دیبی کوپر فاش نشود. شاید هم نتیجه نهایی این پرونده کاملا برخلاف تصورات بسیار باشد. چنان که لری کار میگوید شاید روزی کسی به خاطر بیاورد که عموی خل و چلش در واقع همان دیبی کوپر مشهور بوده است. با سپاس فراوان از این که تا این دم با ما همراه بودید. اگر ویدیو مورد پسندتان قرار گرفته است ویدیو را لایک کنید و چینل ما را سابسکرایب کنید.